با شما توی محیط کار کردن واقعا خوشاینده. به امید خدا منم خوشوقتم. دنیا خانم، ما بعد از تمام شدن مصاحبه ها و دیدن پروژه ها صداتون میکنیم تا شما بیاین آقای یالین رو ملاقات کنین. خبرتون میکنیم. با اشتیاق منتظر تماستون هستم. موفق باشید. منو ببین، اینو من کشتمش. بهش گفتی بررسی میکنیم فرستادیش رفت، ولی تو که میدونی من همه پروژه‌اشو بررسی کردم. از بین کسایی که اومدن شرکت بعد از دفنه بهترینه. این تو زندگیشم همیشه دومه. بی خود نیست پشت سر دفنه اینقدر الکی حرف میزد. این قضیه دفنه رو تمومش کن دیگه. دومم باشه خوبه. آره خوبه، ولی هنوز خیلی چیزا هست که بررسیشون نکردیم. به نظرم صبر کنیم.